درود دوستان، میخوام باز کردن قطعات سرسیلند موتور 7 سی سی آمیکویا جترو رو بهتون توضیح بدم. برای باز کردنش دوتا پیچ شماره 6 با آچار 8 یا بوکس 8 باز میکنیم. در پوش پیم انگشتیاز پشت این دریچه هم دریچه روغن هست که از سیلند به سرسیلند از اینجا وارد میشه. انگشتیاز و طرفی هست که پیم انگشتیا میخوره و بولبرنگ های خود بادومی های انگشتی که روی سوپاپا میخوره. برای باز کردن این بولبرنگ بادومی ها و پیچ فیله را باید پیم انگشتی ها در بیاد که اینا را با یه دونه پیچ شماره 8 دنده درشت پیچ میدیم و پیما را در میاریم. دوستان حتما لایک و کامنت بذارید. انگشتی رو در میاریم. انگشتی ها سابیدگی زیاد ندارن ولی باید تعویض بشن. میریم سراغ خود بادامکی ها. با یه انگشت فشار که بدین از اون طرف میاد بیرون. شاید گرین پاش باشه نیاد، با یه ضربه میزنید. بولبرنگاش سایدگی نداره، بادومیاش کچل نکرده. دوستان میریم سراغ درآوردن خار سوپاپ. برای درآوردنش خیلی روش دارن ولی روش سادهش این که با یه دونه بوکس 12 یا 17 با یه دونه چکش یه ضربه کوچیک خارا در میاد. دوتا خار میخوره، خار CDI میخوره با یه دونه نلبکی و دوتا فنر، یکیش بزرگه یکیش کوچیکه. با یه فشار کوچیک هم سوپاپو میکشیم بیرون. دوستان کل موتور که باز میکنید یا هر چیزی، قطعاتی که مثل سوپاپ مثل انگشتی حتما تعویض کنید. فنراش سالم بوده، چسبیدگی یا شکستگی هم نداشته. سوپاپ بزرگ مال بنزینه، سوپاپ کوچیک هم دوده. شمعشو هم باز میکنیم، نگاه میکنیم ببینیم جاش حدیده هاش سالمه سالم نیست. دوستان اینم واسه باز کردن سرسیلند 70.